راستش داداش روحام، من پیشتون تسلیمم. برای ادامه تحصیل کجا میرین؟ تو نمیتونی ساکت بمونی نه؟ خانم ما هنر مهمونی راه انداختن رو خوب بلده. راستش به نظر من که الان کم کم دلش نرم شده. اما یه تدارکات این دفعه تو خودش گرفته. به خاطر خوشحالی پسرش هر کاری میکنه. کاملا درست گفتین. من به خاطر خوشحالی پسرم هر کاری میکنم. اما دروغ ابرار و شگفته رو به هیچ وجه نمیتونم تحمل کنم. چه دروغی؟ حالا فهمیدم. یعنی شما همتون از قبل اینو میدونستین؟ که توی خانواده عروسمون یه عضو جدید قراره به زودی اضافه بشه؟ آفرین آقا عرفان، عالیه. میدونی راستش شما راز دوستتون رو خیلی خوب نگه داشتین و برای این باید بهتون مدال راز نگهداری داد. و اما تو چه گفته؟ این مسئله اگه ننگین نبود پس تو چرا ازم پنهون کردی؟ جواب بده. مامان لطفا، اینا مهمونن. تو یکی اصلا حرف نزن روحام. این که تو خونه من به چه مهمونای احترام بذارم به خودم مربوطه، نه تو. من همیشه احترام گذاشتم، امروزم همین کارو میکنم. کافیه زنده داشت. شما ما رو دعوت کردین، خیلی هم خوب پذیرایی کردین. اینو همیشه یادم میمونه. مسئله یکی دیگر رو به نمایش میکشین و از اون خوشحال میشین. این مشکل روانی نیست، پس چیه؟ شما همیشه این مشکل رو داشتین. بریم شکفته. وایسا ابرار، بذار من بهت بفهمونم مریض روانی اینجا کیه. تو سن ازدواج دخترها شما تصمیم گرفتین که بچه دار بشین. آدمای عادی این کارو نمی کنن. پسر خواستن، اونم در هر صورتی. این طرز فکر مزخرف فقط تو ذهن آدمای بی فکره. دیگه کافیه. همه چیو میدونستم. آره، تو که همیشه همه چیو میدونی. تو باعث شدی این خونواده حقیر بیان و کنار خونوادمون قرار بگیرن. مردم چی میگن؟ مردم چی میگن آقا عرفان؟ تو خونواده نجیب آیا اینجور اتفاقا ممکنه؟ همه به هم میگن که مادر زن روحام داره بچه دار میشه. اوف، باور نکردنیه. هر کاری یه زمان مناسب داره. حتی تصورشم برام تعجب که نه وحشتناکه. زن داداش بتول، من میخواستم بهتون بگم اما شجاعتشو نداشتم. عصبانیت شما کاملا بجاست. عصبانیتم حتما بجاست، اما به نظرم این بچه اصلا بچه تو نیست. چون تو وجودشو کلن انکار کردی و تو میخواستی که وصلت دخترت به هم نخوره. راستش خیلی عاقلی شکفته. مامان لطفا بس کنین. چی میگین؟ من میدونستم که خاله بار داره. چرا دارین سرزنشش میکنین؟ همه میدونستم، فقط من نمیدونستم. اگه تو اینقدر عاقلی پس هیچ وقت با این خانواده حقیر وصلت نمیکردی. قبل انتخابت به این فکر میکردی که تو جایگاهت کجاست. دیگه بس کنین خاله. حال مامانم داره بد میشه، لطفاً ساکت باشین. زودتر زنگ بزنین آمبولانس و این مصیبت از اینجا دور کنین. بشین مامان، بشین. اگه با یه خانواده خوب وصلت میکردیم الان این چیزا رو نمیدیدیم. شما به من گوش بدین. این که چقدر با ادب و احترام هستین و خیلی خوب دیدم و جواب این بی‌ادبیتون رو باید پس بدین. اگه مامانم چیزیش بشه اون وقت من شما رو زنده نمیذارم. ساکت شو عابده. نمیتونی با مامانم اینجوری حرف بزنی. چرا؟ مامان شما شخصیت داره ولی مامان من شخصیت نداره. ما فقط باید بشنویم و تحمل کنیم. نه داداش روحام، هر کی همون جور که هست باید باش همون جور رفتار کرد.
دیگه نشنوم بهش داداش بگی دختر جون. روحام اصلا داداش تو نیست. جایگاه تو فراموش نکن. محض رضای خدا ساکت بشی. یکی به آمبولانس زنگ بزنه، خواهش میکنم. مامانم حالش بده، زود باشی. الان درست میشه. زود باش برو با آمبولانس زنگ مامان بزن. حالت چطوره؟ مامان